با سلام میگم، شما بیننده برنامه تلویزیونی برای آزادی زندانیان سیاسی هستید. سویلا دالا هستم و با همکارم سحر تیام مسئول بخش فنی برنامه امروز رو تقدیم شما عزیزان میکنیم. در برنامه امروزمون میپردازیم به ادامه تحریم سیاسی جمهوری اسلامی، قطع همکاری علمی کشور سوئد با جمهوری اسلامی، اخبار زندانیان سیاسی در هفته‌ای که گذشت، گزارش ویژه و اعتراضات کارگران نیشکر هفتمه. جمهوری اسلامی عدبت به روی کار اومدنش با زندان، شکنجه و اعدام تونسته با حاکمیت خودش ادامه بده و در حال حاضر با موج اعتراضی وسیع از طرف جامعه جهانی علیه نقض پایه‌ای حقوق بشر شاهدش هستیم و با همت نیروها و کسانی که مدافع انسانیت و حقوق اونها هستند تونستن صدای این بی‌حقوقی و نقض هر روزه اون رو به گوش جهانیان برسونن، از جمله سازمان‌های حقوق بشر و یا دولت‌ها و پارلمان اروپا. و باید تاکید کرد یکی از راهی که میتونه پروسه نابودی رژیم اسلامی رو تسریع کنه تحریم سیاسی جمهوری اسلامی در تمام جوانب هستش. در این دوره ما شاهد تلاش‌های در پیشبرد این هدف بودیم و هستیم، از جمله کمیته مبارزه برای آزادی زندانیان سیاسی که نامه‌هایی رو به پارلمان‌ها و سازمان‌ها و دولت‌ها فرستاده و در اون توضیح داده که به چه علت جمهوری اسلامی باید تحریم سیاسی بشه. در ادامه این فعالیت‌ها جمعی از فعالین سیاسی و مدنی و خانواده‌های دادخواه به مراجع بین‌المللی و سازمان‌های جهانی بیانیه‌ای رو انتشار دادن و در این بیانیه اعلام کردند که خواستار اخراج عاملین و آمرین سرکوب، زندان، شکنجه و اعدام انسانها از مجامع بین المللی شدند و اعلام کردند ما جمعی از فعالین سیاسی و مدنی خواستار محکومیت و قطع روابط حمایتی از حکومت دیکتاتوری به جرم سرکوب و دستگیری و اعدام معترضین میباشیم. ما از شما مدافعین آزادی، زندانیان سیاسی، خانواده های زندانیان، جان باختگان و مخالفین اعدام و شکنجه دعوت می کنیم تا از هر طریق ممکن به سازمان های جهانی و دولت ها فشار آورده و خواستار لغو حکم اعدام و آزادی تمام زندانیان سیاسی شویم. دولت های اروپایی و سازمان های جهانی این اعدام ها را محکوم کردند. محکوم کردن به تنهایی کافی نیست. ما خواهان عدم حمایت از حکومت فقر، فلاکت و تبعیض در تمام زمینه ها می باشیم. روح الله زم یک روزنامه نگار بود. بیش از یک سال در بازداشت غیرقانونی در انفرادی به سر می برد. پخش اعترافات تلویزیونی که خود غیرقانونی است، ابلاغ نشدن حکم اعدام به وی، عدم برگزاری دادگاهی عادلانه همچون دیگر زندانیان خود مهمترین دلیل برای بایکوت می باشد. اعدام نوید افکاری و خراب کردن مزار وی، بازداشت خانوادهش، اعدام رامین حسین پناهی، لقمان مرادی، زانیار مرادی، مصطفی صالحی، گروگان گرفتن زندانیان مانند احمد رضا جلالی و اینکه هر لحظه در خطر اعدام قرار داره. در طول بیش از 4 دهه انسان‌های آزادی‌خواه بسیاری سرکوب، دستگیر، شکنجه و اعدام شدند. سرکوب اعتراضات آبان 98، جان باختن مسافران هواپیمایی اوکراینی و کشتن بسیاری از جوانان عزیز ایران، صدور احکام زندان شلاق و اعدام برای معترضین و آزار و اذیت خانواده زندانیان و جان باختگان بر کسی پوشیده نیست. ما از تمام مردم ایران، چه در داخل و چه در خارج و در سایر کشورها، می‌خواهیم به این جنایت‌ها واکنش نشان داده و سکوت نکنند. ما خواهان برچیده شدن چرخه اعدام، شکنجه و اعترافات اجباری هستیم. ما جمعی از فعالین سیاسی و مدنی قاطعانه از شما می‌خواهیم که مسئولان و مراجع بین‌المللی همچنان که اعلام کردند تحقیقات در ایران را به دلیل جنایت علیه بشریت دنبال می کنند، ما همچنین از شما می خواهیم تا مناسبات سیاسی خود را مورد بازبینی قرار دهید. ما هم از شما می خواهیم، شما بینندگان عزیز که تصویر ما را دارید، صدای ما را می شنوید، از این بیانیه حمایت کنید
با فرستادن اسمتون به آدرس های تماس ما، به ایمیل های ما و حتی میتونید با شماره تلفنی که در پایین صفحه میبینید میتونید تماس بگیرید و اسمتون رو به این لیست اضافه کنید و خواهان بایکوت کردن جمهوری اسلامی در زمینه های سیاسی باشید و خواهان اخراج جمهوری اسلامی در سطح بین المللی باشید. با هم در اینجا راه های تماس رو ببینیم و شما میتونید از طریق راه های تماس با ما ارتباط برقرار بگیرید، ضمن اینکه میتونید کلیپ ها و صوت پیام های صوتی خودتون رو برای ما بفرستید، میتونید اسماتون رو بفرستید که ما بتونیم اسماتون رو به این لیست حمایتی اضافه کنیم. در ادامه پیشبرد تحریم سیاسی جمهوری اسلامی در سطح دنیا، تعدادی از نمایندگان پارلمان سوئد خواستار توقف فوری همکاری علمی با جمهوری اسلامی شدند. این تصمیم به دنبال صدور حکم اعدام برای احمد رضا جلالی که یکی از استادان دانشگاه در سوئد هستش و شهروند دو تابعیتی سوئدی و ایرانی هستش گرفته شد و در نتیجه این تصمیم 13 دانشگاه و کالج سوئد موافقت کردند که همکاریشون رو با دولت جمهوری اسلامی در زمینه علمی متوقف کنند. بیشتر نمایندگان پارلمان سوئد از ادامه همکاری آکادمیک با جمهوری اسلامی انتقاد کردند و خواستار توقف سریع اون شدند. این خواست نمایندگان پارلمان سوئد نشانه تاثیر اعتراضات مردم علیه اعدام و علیه جمهوری اسلامی هستش. این اقدام یک پیشروی برای بایکوت جمهوری اسلامی در سطح جهان هستش و این قدم مثبتی میتونه باشه برای پیش بردن تحریم سیاسی جمهوری اسلامی در سطح دنیا. در این قسمت از برنامه خلاصه از اخبار زندانیان سیاسی رو در هفته ای که گذشت رو با هم ببینیم. با درود فراوان، من نگار نادری از کمیته مبارزه برای آزادی زندانیان سیاسی خلاصه ای از اخبار زندانیان سیاسی در هفته ای که گذشت را اطلاع شما میرسانم. جمهوری اسلامی محمد حسن رضایی را اعدام کرد. صبح روز پنجشنبه 11 دی ماه 1399 محمد حسن رضایی در زندان رشت اعدام شد. وی در سن 16 سالگی متهم به مشارکت در قتل شده بود. همچنین وی اذعان داشت که تحت شکنجه مجبور به اعترافات اجباری شده است. آرش گنجی منشی هیئت دبیران کانون نویسندگان ایران به 11 سال زندان محکوم شد. اتهام وی ترجمه کتابی درباره تحولات کردستان سوریه است. نسرین ستوده وکیل دادگستری و فعال حقوق بشر محبوس در زندان قرچک ورامین، برنده جایزه حقوق بشر الینور روزولت در سال 2020 شد. محمد خانی مترجم، پژوهشگر و دانشجوی مقطع دکترای دانشگاه علامه طباطبایی به 4 سال حبس تعزیری، 2 سال محرومیت از فعالیت‌های اجتماعی و سیاسی و 6 ماه کار اجباری با کودکانی که دارای معلولیت ذهنی هستند شد و همچنین توقیف تمامی اموال ضبط شده به مدت 2 سال محکوم شد. عقب نشینی جمهوری اسلامی در اعدام معترضین آبان ماه در پی اعتراض میلیونی علیه اعدام. حسین تاج وکیل مدافع محمد رجبی یکی از معترضان زندانی آبان 98 که به اعدام محکوم شده بود اعلام کرد که دیوان عالی کشور اقدامات موکلش را در حد محاربه نمی داند و تغییر در اتهام محاربه که حکمش اعدام است نشان از تغییر حکم وی نیز می باشد.
چنین اظهاری در رابطه با پرونده امیر حسین مرادی و سعید تمجیدی نیز گفته شده است. هیمن مصطفایی، زندانی سیاسی محبوس در زندان مرکزی سنندج، جهت اجرای حکم اعدام به سلول انفرادی منتقل شد. خالد پیرزاد، زندانی سیاسی محبوس در زندان تهران که از بیماری عصبی رنج می‌برد، از دسترسی به خدمات درمانی تخصصی برای درمان بیماری و اعزام به مرکز درمانی محروم مانده است. محمد علی آرایش، حمید راستبالا و کبیر سعادت جهانی، سه زندانی عقیدتی در زندان وکیل آباد اعدام شدند. در ادامه اخبار زندانی سیاسی، امروز ما شاهد این بودیم که جوانمیر مرادی، عضو هیئت مدیره اتحادیه آزاد کارگران ایران، توسط ماموران لباس شخصی دستگیر شد. جوانمیر مرادی کارگر برق صنعتی هستش و امروز یک شنبه شخصی به صورت تلفنی عرضه برای بازدید و انجام یک پروژه کاری در حومه شهر کرمانشاه دعوت میشه و هنگام مراجعه جوانمیر به محل قرار توسط ماموران لباس شخصی دستگیر و وی رو به منزلش برده و منزل وی رو مورد تفتیش قرار میدن و در نهایت جوانمیر مرادی رو بازداشت میکنن و با خودشون میبرن. صبح روز پنجشنبه 11 دی 99، مسئولین زندان مرکزی ارومیه بند 14 این زندان رو که حدود 600 زندانی داره جهت تعمیرات تخلیه کرده و زندانیان این بند رو بین سایر بندها توزیع کردن. با این وضعیت سایر بندها با توجه به شیوع کرونا در زندان به نقطه بحرانی رسیده و تهدید افزایش آمار تلفات به دلیل کرونا بالا رفته. تعدادی از این زندانیان رو به بند سابق زندانیان سیاسی فرستاده شده که فاقد حداقل امکانات استقراری هستش. پنجره‌های این بند شیشه ندارن و با کیسه زباله‌ها پوشانده شده. این بند بدون وسایل گرمایشی هستش و در فصل سرد سرمای زمستان و شرایط همه‌گیری ویروس کرونا سلامت زندانیان به طور جدی مورد تهدید قرار گرفته. زردشت احمدی راغب، زندانی سیاسی در زندان تهران و بزرگ که بیش از 90 روز در اعتصاب قضا میبره، صحبتهایی رو در مورد وضعیت زندان و اینکه چرا در زندان هستش به بیرون منتشر داده. بریم و صحبتهای زردشت احمدی راغب رو با هم بشنویم. همیشه من این کلام میشیم درود در شما. شما 12 دی 99، اینجا ایران، زندان تهران بزرگ، در راه منزل بندی چه خطر هاست در آن؟ شرط اول و تمام است که مجموع باشید. همراهان گرامی، روی سخنم امروز به بیداد و ستم مضاعفی است که بر مردم این سرزمین، به ویژه زندانیان و زندانیان سیاسی می روید. بر پایه گزارش هایی که دریافت کردم، تنی چند از زندانیان مورد ضرب و شتم زندانبانان قرار گرفتند که این نقض آشکار حقوق بشر در ایران است. در کنار صدور احکام اعدام، در کنار سانسور، در کنار زندانی کردن نویسندگان، آزادی خواهان، فعالان مدنی، سمتی، سیاسی و عقیدتی، ما به تمامی اشکال این بیداد، به این ستمها هم اعتراض میکنیم که حق ماست، هم مخالفت با دستگاه ستم و بیدادی که مروج خشونت است. چون این روش های خشونت باری، ضرب و شتم زندانی در زندان که از حقوقی برخوردار است و جمهوری اسلامی که بارها خود داعیه داره، خود را داعیه داره حقوق بشر اسلامی، کرامت انسانی و هر روز از حقوق شهروندی در مطبوعات رسانه‌های دروغ‌پراکنده خود سخن می‌گوید، چون این رفتارهایی سر می‌زند.
نهایت بیزاری و انزجارم را از چنین رفتارهای خشونتبار، از ستم و بیداد و دیگر اشکال استبداد در سرزمین اعلام می کنم. امروز 90 روز اعتصاب غذای اعتراضیم را همچنان پی می گیرم و تا حصول آزادی به دست آوردن کارم و دیگر مطالبات جنبش مدنی و سیاسی ایران ادامه خواهم داد. پاینده باشید. سپاسگزارم. همینجوری که در اخبار مربوط به زندانیان سیاسی شنیدیم که حکم اعدام 3 تن از معترضین آبان 98، محمد رجوی، امیر حسین مرادی و سعید تمجیدی، لغو شده و دیوان عالی کشور اعلام کرده که مجازات اونها در حد محاربه نیست، بنابراین حکم اعدام اونها لغو میشه. باید گفت که به همت اعتراضات وسیعی که از طرف مردم و جنبش علیه اعدام در سطح وسیع در دنیا صورت گرفت، تونستیم که این حکم اعدام رو جلوش بگیریم و این حکم لغو بشه. و باید گفت باید تمام این مبارزات، این تلاش ها باید در سطح وسیع انجام بگیره و این اعتراضات رو باید تا زمانی ادامه داد که همه دولت ها و سازمان ها و نهادهای بین المللی، حکومت جمهوری اسلامی که بنیادش بر اعدام شکنجه و زندان نهاده شده، بایکوت سیاسی کنند. در این قسمت توجه شما رو جلب میکنم به گزارش ویژه این هفته. راحله احمدی، مادر سبا کرد افشاری، روز چهارشنبه 19 تیر ماه سال 98 با اتهاماتی چون تبلیغ علیه نظام، همکاری با رسانه‌های معاند و تشویق و فراهم نمودن موجبات فساد و فحشا، بازداشت به زندان قرچک ورامین منتقل شد. بازداشت راحله احمدی با هدف اعمال فشار به سبا کرد افشاری بابت اعتراف مقابل دوربین صورت گرفت. راحله احمدی پس از چندی با قرار وثیقه 700 میلیون تومانی آزاد گشت. راحله احمدی با انتشار ویدئویی از خود خبر داد که ماموران قصد گرفتن اعتراف تلویزیونی از دخترش را داشتند. راحله احمدی در نهایت به 4 سال و 2 ماه حبس تعزیری محکوم شد. این حکم نهایتاً به 31 ماه حبس تعزیری تغییر یافت و احمدی نهایتاً برای گذراندن دوران حبس خود فراخوانده شد و از بهمن ماه 98 به زندان رفت. راحله احمدی فعال سیاسی محبوس در بند زندان زنان اوین در پی فشار عصبی دچار پارگی دیسک و همچنین مرایی سوچار کمر وی دچار آسیب دیدگی شده است. این فشار عصبی در پی تبعید دختر سبا کرد افشاری به زندان قرچک ورامین صورت گرفته است. راحله احمدی با وجود شرایط سخت جسمی از مرخصی استعلاجی محروم است. 5 سال هستش که کارگران نیشکر هفت‌تپه در تلاش هستند که بتونن شرکت نیشکر هفت‌تپه رو از چپاول قارت مدیریتی که در حال حاضر در نیشکر هفت‌تپه حاکم هستش نجات بدن. و در این چندین سال فعالین کارگری این شرکت رو بازداشت، زندان، شکنجه و بعضن اعترافات اجباری تلویزیونی گرفتن و خیلی از کارگران رو اخراج کردن از کارشون، از جمله اسماعیل بخشی، نماینده کارگران نیشکر هفت‌تپه. در چند روز گذشته شاهد انتشار 2 اطلاعیه از طرف اسماعیل بخشی، نماینده کارگران نیشکر هفت‌تپه بودیم که در اون اعلام کرده بود این یک بیانیه و یا فراخوان نیست، این درخواست یاری کارگران رنج کشیده هفت‌تپه از همه مردم ایران است. تمام مردم ایران، دانشجویان، کارگران، معلمان و تمام کنشگران اجتماعی در حوزه‌های مختلف و از همه عزیزانی که دوست داشتن به ما کمک کنن و بیاد ما بودن، می‌خوایم در کنار ما باشن و با ما باشن. به دنبال بیانیه سیاسی تشکر و گروه ما را به تحصیلان بیشتر و ضمن اعلام همبستگی با کارگران هفت‌تپه و اعلام حمایت از فراخوان اسماعیل بخشی به نمایندگی از
این کارگران، همه کارگران، معلمان، بازنشستگان، دانشجویان، دانش آموزان، کارگران بیکار و جوانان جویای کار و همه مردم آزادی خواه را فرا میخوانیم تا با اشتراک گذاشتن هشتگ خلیت یک کلام و سلام به کاردار سراسری در حمایت از کارگران هفت‌تپه بپیوندند و به هر طریق ممکن به صدای اعتراض کارگران هفت‌تپه در برابر سیستم تبعیض استثمار بدل شوید. همینجور که میدونید در هفته گذشته 3 روز پیاپی در توییت طوفان توییتری برگزار شد به حمایت از کارگران نیشکر هفت‌تپه و یکی از طوفان‌های توییتری بود که خیلی به صورت موفقی برگزار شد. و اما مادران صلح ایران رو ما شاهد اطلاعی از اونها بودیم در حمایت از کارگران نیشکر هفت‌تپه. اونها اعلام کردن کارگران از مهمترین ارکان جامعه می باشند. کارگران اصلی ترین و بی ادعا ترین و غیرتمند ترین گردندگان چرخ صنعت و تولید کشور هستند. شایسته نیست کارگران برای برخورداری از زندگی انسانی دچار درگیری های امنیتی، حبس و زندان شوند. بیش از 5 سال از اعتراضات صنفی کارگران کارخانه نیشکر هفت‌تپه که به صورت کاملا و مدنی صلح‌جویانه انجام گرفته می گذره. فرزندان کارگر ما از این وضعیت و از این حجم بی‌اعتنایی مسئولین به تنگ آمدند. در سالهای اخیر وضعیت درآمد و معیشت به خاطر تحریم‌ها به ویژه در یک سال اخیر به دلیل همه‌گیری بیماری کرونا و گرانی به سختی می‌گذرد. این فشار بر دوش کارگران سنگینی مضاعفی وارد کرده و در چنین وضعیتی انکار مطالبات کارگران انکار عدالت می باشند. ما مادران صلح ایران با حمایت از کارگران کارخانه نیشکر هفت‌تپه مصرانه خواهان رسیدگی فوری به خواسته ها و مطالبات آنان همچنین بر پرداخت حقوق موقت، تمدید دفترچه بیمه، بازگشت به کار کارگرانی که به خاطر اعتراض به وضعیت موجود اخراج شدند، خلعیت از بخش خصوصی دولتی کردن کارخانه و حق نظارت کارگران بر اداره امور هستیم. همچنین به رسمیت شناختن تشکل‌های کارگری بنا به اصل 27 قانون اساسی حق اعتراض کارگران که مطالبه ملی و خاص همگانی است میباشیم. بله، این اطلاعیه بود از طرف مادران صلح که در حمایت از کارگران نیشکر هفت‌تپه صادر شده بود در تاریخ 3 دی ماه 99. در این قسمت از برنامه با هم به یک موزیک گوش کنیم و برگردیم به برنامه. چاو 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 رفتی و مانده نام زیبا
فریاد از بند بیاد. او بلا چاو بلا چاو بلا چاو چاو چاو. یک بار دیگر هم صدا با هم در نبرد نابرابر. اگر بمیری کودک فردا دارد از ما آزادی را. ایران آباد ایران آزاد. او بلا چاو بلا چاو بلا چاو چاو چاو. از فرزندان خود ایران دل شده. ایران فردا آزاده. از فرزندان خود ایران دل شده. ایران فردا آباده. من کار آزادی دانت را دادی. او بلا چاو بلا چاو بلا چاو چاو چاو. من کار آزادی بوسه و شادی قرار ما رقص آزادی. شادی قرار ما رقص آزادی. آزادی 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 آزادی. به پایان یکی دیگر از برنامه‌های برای آزادی زندانیان سیاسی رسیدیم. امیدوارم که برنامه امروزمون مورد توجه شما عزیزان بیننده قرار گرفته باشه. با تشکر از همراهی شما، لبتون خندان، دلتون شاد.